چطوری به پارسی زبان عزیز؟ حالتون چطوره؟ آقا امروز دوباره اومدیم همراه مادر عزیزم، میخوایم به بزرگترین میدان هوایی داخل افغانستان یکشنبه بریم. نمیدونم، خیلی درخواستش زیاد بود، ولی فکر کنم بزرگترین نیروی هوایی که داخل افغانستان همین باشه، میدان هوایی که داخل افغانستان. حرف زیادی نمیزنم بچه‌ها، که اگه این سب ویدیو خوشتون میاد حتما لایک کامنت سابسکرایب یادتون نره، کامنت بذارید دونه دونهشون رو جواب میدیم. خیلی عشقی، بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. این اگه اشتباه نکنم یه حالت شبیه سازیه، بعد باره زمانیه که افغانا داشتن میرفتن که مثلا چیز میکردن، سوار هواپیما شده بودن که طالبا اومده بودن. فکر کنم، نمیدونم، بی از همون اولش ببین همچی شکلی بود، یا طالبا اومدن یا آمریکایی، دقیقش یا فکر کنم طالبا اومدن. فرودگاه بین المللی کابل یکی از بزرگترین فرودگاه های افغانستان می باشند. با وجود تاریخچه طولانی و پرتحول، به عنوان یکی از مهمترین فرودگاه های منطقه شناخته می شود. این فرودگاه که از دهه ها قبل خیابوناشون اینقدر بزرگ باشه دیگه، جایی که اسمش در رفته به بزرگی، ببین چی در میاد. دقیقاً چیزی که واقعا میگم توی خود کابل دارم میگم بزرگترینشه دیگه. حالا این فرودگاه های منطقه شناخته میشود. این فرودگاه که از دهه ها قبل تا کنون در خدمت مسافران قرار دارد، با نامگذاری ها و تغییرات مختلف، تجربه از تحولات سیاسی و اجتماعی افغانستان را به همراه دارد. از دوران شوروی تا طالبان و پس از آن، این فرودگاه همواره شاهد تغییرات عمده در مسیر تاریخ افغانستان بوده است. حالا نمیدونم این ویدیو قدیمی یا نه، ولی روی عکس هواپیماهاشون پرچم افغانستان قدیمه. رو پرچم طالبان خب چیز دیگه سفید رنگه، بعد آره نوشتن این پرچم قدیمه. حالا نمیدونم چه جوریه. فرودگاه همواره از دوران شوروی تا طالبان و پس از آن، این فرودگاه همواره شاهد تغییرات عمده در مسیر تاریخ افغانستان بوده است. فرودگاه بین المللی کابل در 5 کیلومتری مرکز شهر کابل افغانستان قرار دارد. این فرودگاه به عنوان یکی از فرودگاه های اصلی و بین المللی کشور است، یکی از بزرگترین پایگاه های نظامی بود. از خودشون باشه، نه از آمریکایی ها، نمیدونم، یا از بچه از زمانی که آمریکا اومده بود اینجا یه هلیکوپتر هست. و بین المللی کشور است، یکی از بزرگترین پایگاه های نظامی بود که قادر به اسکان بیش از 100 هواپیما می باشند. این فرودگاه از نظر محلی با نام میدان هوایی خواجه‌رواش مشهور بود و در سال 2000 همینجوری آره دیگه داره میاد دیگه، خودش هم داره میگه، میگه بیش از این همه مثلا هواپیما و اینا داخله. محلی با نام میدان هوایی خواجه‌رواش مشهور بود و در سال 2014 از سوی جمهوری اسلامی افغانستان به احترام حامد کرزی رئیس جمهوری سابق به نام فرودگاه حامد کرزی نامگذاری شد. این تصمیم اسم مثلا جمهور قبلی این اسمو گذاشته بودن روش که مثلا جمهوری سابق به نام فرودگاه حامد کرزی نامگذاری شد. این تصمیم توسط شورای ملی افغانستان و کابینه رئیس جمهور اشرف غنی اتخاذ شد. در پی فروپاشی جمهوری اسلامی افغانستان و پس از تسلط طالبان این مانور آره، ولی این ویدیو به نظر نه جدید پرچم طالبانه. پرچم در پی فروپاشی جمهوری اسلامی افغانستان و پس از تسلط طالبان بر افغانستان، نام بسیاری از نهادهای کشور تغییر داده شد. طالبان در سپتامبر 2021 پس از بازگشایی مجدد این فرودگاه، نام آن را به نام اخیر تغییر داد. اینو فکر کنم من جدیدن رفته بودم، تو یکی از ویدیو رفته بودم که نمایش گذاشته بودن که اون زمانی که درگیری بین ایران و افغانستان زیاد بود، تنشایی که بود که هر کی میواد قدرت خودشونو نشون میداد. این ویدیو فکر کنم برای اون زمانه. بازگشایی مجدد این فرودگاه، نام آن را به نام اخیر تغییر داد. این فرودگاه در دهه اخیر توسعه سازی و مدرن شد. یک ترمینال بین المللی جدید اضافه شد و ترمینال قدیمی برای پروازهای داخلی در نظر گرفته شد. تعداد پایگاه نظامی همچنان در اطراف فرودگاه ساخته شده است که توسط نیروی مسلح آمریکا و مأموریت حمایت قاطع آیساف سابق مورد استفاده قرار می گرفت. نیروی هوایی افغانستان همچنان
در آنجا پایگاه داشت. در حالی که پلیس ملی افغانستان امنیت داخلی پایانه های مسافربری را تأمین میکنن. یک روز پس یعنی ببین با اون که چیز بوده باز امنیتشون رو تأمین میکرده. بعد اینجا داستان چیه؟ داخلی پایانه های مسافربری را تأمین میکنن. یک روز پس از فروپاشی دولت جمهوری اسلامی افغانستان در سال 2021 مردم به سوی این ببین همون زمانیه که فکر کنم طالبا اومده بودن که مردم داشتن میرفتن از افغانستان بیشتر. جمهوری اسلامی افغانستان در سال 2021 مردم به سوی این فرودگاه هجوم آوردن و وارد باند فرودگاه شدن. حداقل 7 نفر کشته شدن. 2 نفر خود را از اولی شت خود بابا این ببین بنده خدا اونجا بین چرخاش بایستاده بوده اصلا چجوری تا الان اینجا شدن. حداقل 7 نفر کشته شدن. 2 نفر خود را از عرابه فرود یک هواپیمای بوئینگ 737 که به پرواز در آمده بود آویختن و اندک بعد دو تا بودن. یکی هم دو بابا بوده. نمیشه من نمیدونم آخه چجوری گرفته بودن این هواپیمای را که اینجوری شده تو هوای دفعه بوئینگ 737 که به پرواز در آمده بود آویختن و اندک بعد پس از پرواز هواپیما آن 2 نفر سقوط کردند و کشته شدند. 3 نفر دیگر که خود را از یک جت نیروی هوایی آویخته بودند زیر آن شدند و جان خود را از دست دادند. جت هواپیما ببین جت خودش انقدر سرعت زیاده بعد چجوری گرفته بودن که تو هوا یه دفعه اونجوری افتادن. ببین اینا چه جور فکر کرده بودن که میتونن نجات پیدا کنن. نمیدونم آخه بنده خدا خب یه زمانی بود که اصلا اوضاع واقعا داغون بود. درسته حق میده ولی خب اصلا به عقل جور در نمیاد. آدم دیگه تو اون شرایط عقلش کار نمیکنه یه دفعه حساب کنه فقط میخواد یه جوری بره. نیروی هوایی آویخته بودن زیر آن شدن و جان میگم حالا بچه ما اینجا الان داریم این ویدیو رو میریم الان نهید بگید شما طرف این ورید طرف حکومتید یا طرف مردم نیستید یا اینجوری هستی. ما اینجا فقط داریم الان فقط ویدیو رو میریم یه چیزی حالت بیطرفانه داریم بررسی میکنیم به خاطر همونی یعنی گفتم از الان بدونید که بعدا نگید شما را از یک جت نیروی هوایی آویخته بودن زیر آن شدن و جان خود را از دست دادن و در آن زمان همچنان یک انفجار بزرگی رخ دادن که نفرها و انسانهای بیشتری کشته شدند. سازمان امریکا گفت که 2 نفر مسلحی که به جمعیت شلیک کرده بودند توسط نیروهای امریکایی کشته شدند. مثلا می گفتن سمت جمعیتی که پایین بوده تیراندازی هم شده که توسط نیروهای امریکایی مثلا چیزی یعنی الان اینا چیزای سربازای آمریکایی هستن. اینا سربازای آمریکایی هستن. اون زمانی که داشتن همه میرفتن دیگه. مسلحی که به جمعیت شلیک کرده بودند توسط نیروهای آمریکایی کشته شدند. روز بعد فرودگاه ترافیک نظامی را تحت کنترل ارتش ایالات متحده باز کرد. پس از خروج نیروهای آمریکایی در سال 2021 بسیاری از تجهیزات و زیرساخت‌ها توسط نیروهای آمریکایی تخریب شدند. یعنی واسم سواله آمریکا با این همه نمیدونم قدرت و اینایی که مثلا میگه خب یه دفعه اومد داخل افغانستان تا زمانی که مثلا طالبان اومدن بعد همینجوری الکی یه دفعه پیچیدن به بازی بعد این همه تانک و نمیدونم ماشین و هلیکوپتر هم مثلا به جا گذاشتن باور کن نقشه است سیاستی پشتش هست وگه نه آمریکا اصلا اسمشو کل نمیگم همه خب ولی بیشتر کشورها ازش میترسن حقیقته بعد یه دفعه اومد داخل افغانستان بعد نیرو مثلا ماشینای جنگیش رو نمیدونم موشکاش رو نمیدونم هلیکوپترها اینا جا گذاشت و سریع پیچید به بازی امکان نداره. بسیاری از تجهیزات و زیرساخت‌ها توسط نیروهای آمریکایی تخریب شدند. فرودگاه بین المللی کابل در اصل در سال 1960 توسط مهندسان شوروی ساخته شد. گردشگران خارجی از طریق فرودگاه بین المللی کابل بازدید از افغانستان را آغاز کردند. این دوران پس از انقلاب ثوری 1978 به ویژه پس از حمله 1979 شوروی پایان یافتند. فرودگاه توسط ارتش جمهوری اسلامی و شوروی در جنگ شوروی و افغانستان از سال 1977 تا 1999 و توسط نیروهای نظامی محمد نجیب الله رئیس جمهوری پیشین افغانستان مورد استفاده قرار می گرفت. فرودگاهش به طور کلی خیلی قدیمی از زمان شوروی دیگه حالا با جنگایی که شده
یه مثلا از اون زمان بوده دیگه. نمیشه بگی جدیدم بوده، حقیقت رو داره میگه، خیلی قدیمیه نظرم. محمد نجیب الله رئیس جمهوری پیشین افغانستان مورد استفاده قرار میگرفت. کنترل فرودگاه بین طرفهای مختلف در طول جنگ داخلی پس از سال 1992 تغییر یافت. تا اواخر سال 2001 که آنها پس از حمله امریکا به افغانستان از شهر فرار کردند. در نوامبر 1996 امارت اسلامی افغانستان تحت مدیریت ملا محمد عمر، یعنی نیروهای برای امارت اسلامی، فکر کنم، نمیدونم، نه اینی اینا نمیدونم دقیقا مشخص اصلا هیچی الان مشخصی، ولی نیروهاشون دیده بودم اینجوری بودن. ولی پس آمریکایی ها به خود کشورم حمله کردن. آره داخلی کشور بودن که دیگه. بعد فرودگاه را در اختیار اسلامی افغانستان تحت مدیریت با اون همه بزرگی و همه دبکبه و نمیدونم میگو منم نتونست بگیره افغانستانو. باز دمشون گم، مردمشون مثلا جوری بود که کم نیورده. و مثلا کشور دیگه بود سریع آن تموم میگفتن نه دیگه ما نمیتونیم، ولی اینا دووم بود. ملا محمد عمر فرودگاه را در اختیار داشت. خیلی هم به دلیل تحریم های بین المللی در زمان دولت طالبان در اواخر دهه 1990 با پروازهای بین المللی بسیار محدودی این فرودگاه بسته شد. پس از حملات 11 سپتامبر 2001 و حمله ناتو به افغانستان، تابلو رو دیدی؟ خیلی قشنگ مثل فارسی نوشته شده اصلا بود. اصلا کلا نوشتنی هاشون مثل فارسی، نه یه جمله هاشون مثل جمله هاش فرق می‌کنه. وگرنه اینا ببین مثلا ساختمان ترمینال اداری، آره ساختمان عملیات میدان هوایی همونه، فقط گویشامون یه ذره فرق می‌کنه. شاید تو نوشتاری مثلا نسلی و اینا باشه، ولی گویشه یه ذره فرق می‌کنه. بعد از حملات 11 سپتامبر 2001 و حمله ناتو به افغانستان، فرودگاه بین المللی کابل توسط نیروهای ایالات متحده و ائتلاف بمباران شد. پس از به دست گرفتن کنترل نیروهای بین المللی امنیت آیساف، فرودگاه با گذشت سالها به آرامی شروع به توسعه کرد. یک سیستم رادار جدید در سال 2005 نصب شد که توسط اداره هوایی فدرال آمریکا در سال 2010 ارتقا یافت. ترمینال یه چیزی بهت بگم، من تا امروز خب یعنی تا دو سه تا ویدیو قبلی مون که میشه اینجوری بگه نمیدونستم افغانستان میخواستیم بریم ویزا میخواست، باورت نمیشه. یعنی وقتی بچه‌ها به من گفتن موقعی که میخواید داخل افغانستان، حالا نمیدونم بچه‌ها افغانستان جای دیگه میخوان برن داستان شجریا، یعنی ما اگه حتی ما که ایرانی میخوایم بریم داخل افغانستان هم میخوایم بریم ویزا لازم داره. اصلا نمیدونستم، من فکرم پاسپورت میخواد مثل ترکیه خب، ولی انگار مثلا بخوای بری باید ویزا داشته باشی. نه فقط چند تا نه کشورهای زیاده، من فکرم افغانستان هم مثلا جز بشه ولی فکر نمیکنم. بچه ها گفتن نه ویزا میخواد، اصلا مونده بودم ولی واقعیت بچه ها من تا میگم تا همین چند تا ویدیو قبلی بکنم اگه مشانگم ساخت کابل جدید بود اصلا نمیدونستم تا این هم خیلی جا بر رفتم تو اینترنت سرچ کردم نوشت ویزا باید بگیری، نمیدونم این شرایط رو میخواد. نال جدید 35 میلیون دلاری پروازهای بین المللی در نوامبر 2008 افتتاح شد که با کمک آژانس همکاری بین المللی ژاپن ساخته شده است. حامد کرزی رئیس جمهور افغانستان و دیگر چهره های سرشناس در مراسم افتتاحیه آن شرکت کردند. ترمینال جدید به طور رسمی در سال 2009 به پروازهای بین المللی افتتاح شد. ترمینال این سال 2002 به پروازهای بین المللی هم دیگه مثلا چیز داشتم رسمی در سال 2009 به پروازهای بین المللی افتتاح شد. ترمینال موجود بازسازی شده است و در حال حاضر برای پروازهای داخلی مورد استفاده قرار می گیرند. جابجایی مسافران از این فرودگاه روزانه به هزارها نفر می رسند. در اوایل سال 2012 سیستم رادار تقویت شد تا تمام فضای هوای افغانستان را پوشش دهد. در سال 2014 شواهد ملی افغانستان به پاس قدردانی از خدمات رئیس جمهوری پیش. من نمیفهمم چرا رو همه هواپیماش میشه آریان افغان، آریان افغان شخص خاصیه؟ چون ببین الان مثلا میگم برای ترمینال خب چرا اوکی، ولی برای هر فرودگاه اسمش فرق میکنه، اسم هواپیما فرق میکنه. من الان هر چی دیدم فقط زده آریان افغان. شاید اسم فرودگاه رو چی گفت؟ شاید اسم 2014 شواهد ملی افغانستان به پاس قدردانی از خدمات رئیس جمهوری پیشین افغانستان در بازسازی کشور پیشنهاد نامگذاری این فرودگاه را به نام حامد کرزی یک ماه پس از پایان دوره تصدی او ارائه کرد. یک روز بعد کابینه رئیس جمهور اشرف غنی
تغییر نام را تصویب کرد. تأسیسات فرودگاه بین المللی کابل در سال 2008 تکمیل شد و به نیروهای مسلح امریکا این مرکز امکانات فرماندهی نیروهای هوایی افغانستانی AAF را در خود جای داده بودند و شامل امکانات مسکونی اداری عملیاتی نگهداری همینجا آره ببین خیلی نیروهای نظامیشون قویه اینجوری هم نیستش که بگیم بودند و شامل امکانات مسکونی اداری عملیاتی نگهداری و تفریحی است. این پروژه شامل دو مجتمع با آشیانه جدید، یک راه آهن جدید و رمپ ها بود. این فرودگاه مقر و پایگاه اصلی نیروهای هوای افغانستان بود. اولین مرکز آشیانه در سال 2000 اینقدر این فرودگاه که این هلیکوپتر یا هواپیما میان مثل یه چیز کوچیک. آره یه چیز کوچیک خیلی بزرگه. میگن حتی اطرافش هم انگار ساخته بوده. به AAF تحویل داده شد. آشیانه دوم در اواخر همان سال تکمیل شد. این فرودگاه دارای دو ساختمان ترمینال است. ساختمان مدرن برای پروازهای بین المللی و دیگر ساختمان شوروی برای پروازهای داخلی ساخته شده. ببینید خودش هم اینجا داره میگه، میگه دو تا ساختمونه در است. یه ساختمان برای پروازهای بین المللیه، یه پرواز هم برای داخلی است. چندین آشیانه در امتداد باند برای هواپیماهای نظامی است. هیچ آشیانه برای هواپیماهای غیر نظامی وجود ندارند. این فرودگاه دارای 7 پدبالگرد است که بیشتر برای ترافیک نظامی استفاده می شود. اولین تجهیزات مدرنی که برای فرودگاه آره چقدر بزرگه هم شد تجهیزات اطفای حریق با حد اکثر 12000 لیتر آب، ظرفیت و توانه کنترل حوادث آتش سوزی تا شعای 90 متری را دارا می باشد. من ویدیو را در اینجا به پایان می رسانم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. لطفا در کانال ما عضو شوید تا ویدیوهای دیگر بدرود. چه لینک هستی ویدیو رو همونجوری که گفتم براتون میذارم، برید حتما دوستمون رو سابسکرایب بکنید چون ویدیو خیلی خفنی میذاره. همونجوری هم که بهتون گفتم ما فقط خواستیم فرودگاه رو ببینیم، اون تجهیزات رو ببینیم، ولی دیگه خودش رفت سمت تاریخ فرودگاه و اون زمانی که طالبا اومدن و چه مشکلاتی که پیش اومده بود. یا نه دمتون گرم که تا اینجا ویدیو دیدید. حتما نظرتون رو کامنت ها بنویسید. اگه دوست داشتید ویدیو درخواستی هم داشتید تو کامنت ها برام بنویسید. حتما ریاکشن میریم. تا ویدیو بعدی فعلا.